ادامه گفتارهای رادیوی فرهنگ. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. بسا رنج بردم در این سال سی، عجم زنده کردم بدین پارسی. محفل ادبی به استقبال جشن هزاره شاهنامه بیزوال ابوالقاسم فردوسی. صدر محفل لایق شیرانی. شنوندگان ارجمند می‌دانند که در گفتار پیشین ما به جای رسیدیم که بیژن با فرود به جنگ درآویخت. تخار به فرود گفت که با فرود بسنده نیست، اما فرود بر اسب بیژن تیر زد. بیژن از اسب افتاد. پس فرود بی اسب به جنگ درآمد. فرود از او بازگشت. بیژن از پشت او دوید، اسب او را به خاک افکند. بیژن به کاخ درآمد و در را ببست. بیژن سوگند خورد که گرد دیج را به آسمان خواهد برآورد. شب مادر فرود به نزد او بخفت. در خواب آتش دید که از دیج بلند می شود. فرود را بیدار کرد و آگاه ساخت که سراسر کوه پر از دشمن است، اما فرود می گفت که از ایرانیان زینهار نخواهد خواست. سحر فرود از باره دیج فرود آمد. سپاه طوس آراسته بود. روحان و بیژن کمین ساخته بودند. فرود به بیژن درآویخت. روحان از پشت با تیغ هندی بر سری سفت فرود بزد. فرود سوار اسب سوی دیج بازگشت، اما بیژن به زخم پی اسب او را برید. حال فرود پیاده تباه شد. جریره از این حال تباه فرود سوگ زده یکی آتشی افروخت. در آن همه گنجها را سوخت. یکی تیغ گرفت، شکم تازه اسپان را بردرید و با دشنه‌ای که در بری جامه فرود بود شکم خود را بدرید و جان داد. ایرانیان به غارت میان بستند. چون بهرام نزدیک آن باره شد، به بالین فرود آمد و به ایرانیان گفت که فرود از پدر خوارتر مرد و زارتر. چون طوس از راه کلات گذشت، به بالین کشته زار آمد. مادرش را نیز کشته. بهرام و زنگه شاوران را پر از آب چشم دید. دریافت که پایان تیزی چیست و فرمود که دخمه شاهواری برایش بسازند و زراسپ و ریونیز را نیز پهلوی فرود گور بکنند. طوس بعد 4 روزه جنگ فرود سپاه آراست و در راه هر که از توران سپاه می دید می کشت و تنش را به راه می افکند تا به کاسرود رسید. به توران خبر شد
که سپاه ایران به کاسرود آمد. از ترکان دلیر جوان با نام پلاشان به لشکرگاه آمد. آنجا کوهی بود و بر آن گیو و بیژن با هم نشسته. گیو پلاشان را دید و قصد کرد که تیغی زند و سرش را از تن جدا سازد. بیژن گفت که این کار را او میکند، فقط سلاح سیاوش را به او دهند. پس بیژن زره پوشید و به جنگ پلاشان رفت. پلاشان چون این قصد را دانست، بانگ بر بیژن زد که نام تو چیست؟ او گفت که من بیژنم، بیژنی رویینتنم، و آنها به هم درآویختند. بیژن یکی عمود گران بر میان پلاشان بزد، مهره های او شکست و از اسب سرنگون افتاد. پس بیژن از اسب فرود آمد و سر پلاشان را از تن دور کرد و سر و جوشن و اسب آن پهلوان را پیش گیو آورد. و اینک دنباله داستان را بشنوید. گویندگان کمینه، گلنسا زمانی، بازار صابر، ساربان و بیرنگی کهدامنی. به تنگ آمدن ایرانیان از باریدن برف. و از آن پس خبر شد به افراسیاب که شد مرز توران چو دریای آب. سوی کاسرود اندر آمد سپاه، زمین شد ز کین سیاوش سیاه. سپهبد به پیران سالار گفت که خسرو سخن برگشاد از نهفت. مگر کین سخن را پذیره شویم، همه با درفش و تبیره شویم. وگرنه ز ایران بیاید سپاه، نه خورشید بینیم روشن نه ماه. برو لشکر آور ز هر سو فراز، نباید که گردد سخنها دراز. و از این سو برآمد یکی تند باد، که کس را ز ایران نبود جنگ یاد. یکی تند ابر اندر آمد چو گرد، ز سردی همان لب به هم برف سرد. سراپرده و خیمه ها گشت یخ، کشید از بر کوه بر برف نخ. همه کشور از برف شد ناپدید، به یک هفته کس روی هامون ندید. خور و خواب و آرامگه تنگ شد، تو گفتی که روی زمین سنگ شد. کسی را نبود یاد روز نبرد، همه اسب جنگی بکشت و بخورد. تباه شد بسی مردم و چار پای، یکی را نبود خنگ جنگی به جای. به هشتم برآمد بلند آفتاب، جهان شد سراسر چو دریای آب. سپهبد سپه را همه گیر کرد، همی گفت چندی ز روز نبرد. که ایدر تباه شد ز تنگی سپاه، سزد گردیرانی مزیدر هوا. مبادا بر این بوم و برها درود، کلات و سپت کوه تا کاسرود. ز گردان سرافراز بهرام گفت، که این بر سپه بود نشاید نهفت. تو ما را به گفتار خاموش کنی، همه رزم پوری سیاوش کنی. مکن گفتمت که این چنین نیست راست، نگه کن که از این کار چندی بکاست. هنوز از بدی تا چه آید پیش، به چرم اندر است این زمان گاومیش. سپهبد چنین گفت کآذرگوش است، نبود نامورتر
ز جنگی زراسپ. نه بر بیگنه کشته آمد فرود، نه بیشتر چنین بود و بود آن چی بود. به لشکر نگه کن که چون ریو نیز، کی بینی به مردی و دیدار نیز. مرا جام از او پرمی و شیر بود، جوانی به بالا سخن پیر بود. کنون از گذشته نیاریم یاد، به بیداد کشته شد او یا بداد. ز خلعت ستود گیو از پادشاه، که آن کوه هیزم بسوزد ز راه. کنون هست هنگام آن سوختن، به آتش سپهری برافروختن. کشاده شود راه لشکر مگر، که باشد سپه را بر آن ره گذر. بدو گفت گیو این سخن رنج نیست، اگر هست هم رنج بی گنج نیست. غمی گشت بیژن بر این داستان، نباشم بدین گفت هم داستان. برنج و به سختی بپروردیم، به گفتار هرگز نیازردیم. مرا با جوانی نباید نشست، به پیری کمر بر میان تو بست. بدو گفت گیو آنچه من ساختم، بدین کار گردن برافراختم. هنوز ای پسر گاه آرایش است، نه هنگام پیری و بخشایش است. بدین رفتن من مدار ایچ غم، که من کوه خارا بسوزم بدم. به سختی گذشت از دری کاسرود، جهان را یخ و برف بود تار و پود. چو آمد بدان کوه هیزم فراز، ندانست بالا و پهناش باز. ز پیکان یکی آتش اندر فروخت، به کوه اندر افکند و هیزم بسوخت. ز تف زبانه ز باد و ز دود، 3 هفته به آتش گذرشان نبود. چهارم سپه بر گذشتن گرفت، از آن آب و آتش به گشتن گرفت. گرفتن بهرام کبوده را. سپهبد چو لشکر بر او گرد شد، از آتش به راه گروگرد شد. سپاه اندر آمد چنان چون سزد، همه کوه و هامون سراپرده زد. چنان چون ببایست برساختند، ز هر سو طلایه برون تاختند. گروگرد بودی نشسته تژاو، سواری که بودیش با شیر تاو. فسیله بدان جایگه داشتی، چنان کوه تا کوه بگذاشتی. خبر شد که آمد ز ایران سپاه، گله برد باید به یک سو ز راه. فرستاد گردی هم اندر شتاب، به نزدیک چوپان افراسیاب. کبوده بدش نام و شایسته بود، به شایستگی نیز بایسته بود. بدو گفت چون تیره گردد سپهر، تو زیدر برو هیچ منمای چهر. نگه کن که چند است از ایران سپاه، ببین تا که دارد درفش و کلاه. کز ایدر بر ایشان شبیخون کنیم، همه کوه و هامون پر از خون کنیم. کبوده بیامد چو دیوی سیاه، شب تیره نزدیک ایران سپاه. طلایه شب تیره بهرام بود، کمندش سر پیل را دام بود. برآورد اسب کبوده خروش، ز لشکر برافراخت بهرام گوش. کمان را به زه کرد و بفشارد ران،
برآمد ز جا آن هیون گران. یکی تیر بگشاد و نگشاد لب، کبوده نبد هیچ پیدا ز شب. بزد بر کمربند چوپان شاه، همی گشت رنگ کبوده سیاه. ز اسب اندر افتاد و زنهار خواست، بدو گفت بهرام برگوی راست، که ایدر فرستنده تو که بود؟ کرا خواستی زین دلیران بسود؟ به بهرام گفت ار دهی زینهار، بگویم تو را هر چه پرسی ز کار. تژاو است شاه و فرستندم، به نزدیک او من پرستندم. مکش مر مرا تا نمایمت راه، به جایی که دارد به آرامگاه. بدو گفت بهرام با من تژاو، چنان دان که با شیر پیکار گاو. سرش را به خنجر ببرید پست، به فتراک زین کیانی ببست. به لشکرگه آورد و بفکند خوار، نه نامآوری بد نه گردی سوار. برآمد خروش خروس و چکاو، کبوده نیامد به نزد تژاو. غمی شد دل مرد پرخاش جوی، بدانست کاو را بد آمد به روی. سپاهی که بودند با او بخواند، وز آن جایگه تیز لشکر براند. رسم ایرانیان با تژاو. چو خورشید برزد بهابان درفش، دم شب شد از خنجر او بنفش. تژاو سپهبد بشد با سپاه، به ایران خروش آمد از دیدگاه. که آمد ز توران سپاه به جنگ، سپهبد نهنگ درفش به چنگ. ز گردنکشان پیش او رفت گیو، تنی چند با او ز گردان نیو. برآشفت و نامش بپرسید اوی، چنین گفت کای مرد پرخاش جوی. بدین مایه مردم به جنگ آمدی، گرازان به چنگی نهنگ آمدی. چنین داد پاسخ تژاو دلیر، که من زور پیل دارم و چنگ شیر. تژاوم بود نام و مردافگنم، سر شیر جنگی ز تن برکنم. نژادم به گوهر ز ایران بودست، ز گردان و از تخم شیران بودست. کنون مرزبانم بدین جایگاه، گزینی بزرگان و داماد شاه. بدو گفت گیو آنچه گفتی مگوی، که تیره شود زین سخن آبروی. از ایران به توران چه جوید نشست، مگر خوردنش خون بود یا کبست. اگر مرزبانی و داماد شاه، چرا بیشتر زین نداری سپاه. بدین مایه لشکر تو تندی مجوی، به تیزی به پیش دلیران مپوی. که این پرهنر نامدار دلیر، سر مرزبانان بدارد به زیر. گر ایدون که فرمان کنی با سپاه، به ایران خرامی به نزدیک شاه. کنون پیش توسی سپهبد شوی، بگویی و گفتار او بشنوی. ستانمت زو خلعت و خواسته، پرستنده و اسپ آراسته. بدیدم من این راست ای راد مرد، چی گویی کنم روزی جنگ و نبرد. تژاو فریبنده گفت ای دلیر، درفش مرا کس نیارد به زیر.
مرا ایدر اکنون نگین است و گاه، همان اسپ و هم گوسپند و سپاه. همان نیز شاه چو افراسیاب، به ایران کسی این نبیند به خواب. پرستار و از باد پایان گله، به دشت و در و کوه کرده یله. تو این اندکی لشکری من مبین، مرا بین تو با گرز بر پشت زین. من امروز با این سپه آن کنم، که از آمدنتان پشیمان کنم. چنین گفت بیژن به فرخ پدر، که ای نامور گرد پرخاشگر. سرافراز و بیدار دل پهلوان، به پیری نه آنی که بودی جوان. تو را با تژاو این همه پند چیست؟ برو بر چنین مهر و پیوند چیست؟ یکی گرز و خنجر بباید کشید، دل و مغز ایشان بباید درید. برانگیخت اسپ و برآمد خروش، نهادند کوپال و خنجر به دوش. یکی تیره گرد از میان بردمید، بران سان که خورشید شد ناپدید. جهان گشت چون ابر بهمن سیاه، ستاره ندیدند روشن نما. و قلب سپاه اندرون گیو گرد، همه از هوا روشنایی ببرد. به پیش اندرون بیژنی تیز چنگ، که هرگز نکردی به کار درنگ. و آن روی با تاج بر سر تژاو، که بودیش با شیری درنده تاو. یلانش بود ارژنگ و مردوی شیر، که هرگز نبودند از جنگ سیر. بسی بر نیامد بدین روزگار، که ارژنگ یل اندر آمد ز کار. دو بهره ز تورانیان کشته شد، سر بخت واژونه برگشته شد. همه شد گریزان تژاوی دلیر، پسش بیژنی نامبرداری شیر. خروشان و جوشان و نیزه به دست، تو گفتی که غرنده پیل است مست. یکی نیزه زد بر میان تژاو، نماند آن زمان با تژاو هیچ تاو. گراینده بود مرد و رومی زره، نجنبید و نگشاد بندی گره. بیفکند نیزه بیازید چنگ، چو بر کوه بر غرم تازد پلنگ. بران سان که شاهین رباید چکاو، ربود آن گرانمایه تاجی تژاو. که افراسیابش به سر برنهاد، نبودی جدا زو به خواب و به یاد. چنین تا در دیش همی تاخت اسپ، پس اندرش بیژن چو آذرگوش اسپ. چو نزدیکی دیج رسید اسپانوی، بیامد خروشان پر از آب روی. به آواز گفت اسپانوی ای تژاو، سپاهت کجا هست و آن زور و تاو. که بر من چنین پشت برگاشتی، بر این دیژ مرا خوار بگذاشتی. سزد کز پس اندر نشانی مرا، در این دیژ به دشمن نمانی مرا. تژاوی سرافراز را دل بسوخت، به کردار آتش رخش برفروخت. فراز اسپانوی و تژاو از نشیب، بدو داد در تاختن یک رکیب. چو باد اسپانوی از پسش برنشست، بیاورد در گیردگاهش دو دست. همی تاخت چون گرد با اسپانوی، سوی راه توران نهادند روی. زمان دوید اسپ جنگی تژاو، نماند ایچ با اسپ و با مرد تاو. تژاو آن زمان با پرستار گفت، که دشوار کار آمده نیک جفت. فرو ماند این اسپ جنگی ز کار، ز پس بدسگال آمد و پیش غار. اگر دور از در به بیژن رسیم، به کامی بداندیش دشمن رسیم. تو را نیست دشمن به یک بارگی، بمان تا برانم من این بارگی.
فرود آمد از پشت اسب اسپنوی، تژاو از غم او پر از آب روی. بیراند اسپ شد نزد افراسیاب، پسش بیژن اندر گرفته شتاب. چو دید آن رخ ماه روی اسپنوی، فرو هشته از مشک تا پای موی. رسید اندر آن جای بیژن فراز، گرفتش مر آن خوب رخ را بناز. پس پشت خویش اندرش جای کرد، سوی لشکری پهلوان رای کرد. به شادی بیامد به درگاه طوس، ز درگاه برخاست آوای کوس. که بیدار دل مرد جنگی سوار، دمان با شکار آمد از کارزار. سپهدار و گردان و پرخاشجوی، به ویرانی دیژ نهادند روی. وز آن پس برفتند سوی گله، کجا بود در دشت توران یله. گرفتند هر یک کمند به چنگ، چنان چون بود ساز مردان جنگ. به خم اندر آمد سری بارگی، بیاراست لشکر به یک بارگی. نشستند بر جایگاه تژاو، سواران ایران پر از خشم و تاب. آگاه شدن افراسیاب از طوس و سپاه او. تژاو غمی با دو دیده پرا، چو آمد به نزدیک افراسیاب. چنین گفت کآمد سپهدار طوس، یکی لشکر آورد با بوق و کوس. پلاشان و آن نامداران مرد، به خاک اندر آمد سرانشان به درد. همه بوم و مرز آتش اندر زدند، فسیله سراسر به هم برزدند. چو بشنید افراسیاب این سخن، غمی گشت و پس چاره افگند بون. به پیران نویسه چنین گفت شاه، که گفتم بیاور ز هر سو سپاه. درنگ آوریدی تو از کاهلی، سبب پیری آمد وگر بددلی. بسی خویش و پیوند ما کشته شد، سری بخت بیدار برگشته شد. کنون نیست امروز جای درنگ، جهان گشت بر مرد بیدار تنگ. سپهدار پیران هم اندر شتاب، برون آمد از پیش افراسیاب. ز هر مرز مردان جنگی بخواند، سلیح و درم داد و لشکر براند. هوا سر به سر سرخ و زرد و بنفش، ز بس نیزه و گونه گونه درفش. ز دریا به دریا نبود هیچ راه، ز اسپ و ز پیل و هیون و سپاه. همی کرد پیران برفتن شتاب، از ایوان به دشت آمد افراسیاب. سپه را یکایک همه برشمرد، که چند از جنگی سرافراز گرد. شمار سپه آمدش 100,000، همه شیر مردان آهنگزار. چنان شاد دل گشت و روشن روان، بسی آفرین خواند بر پهلوان.
که رفتی به پیروزی و شادمان، مبیناد چشمت بلای زمان. همی رفت لشکر گروه ها گروه، نبود دشت پیدا نه دریا نه کوه. بفرمود پیران که بی ره روید، از در سوی راه کوته روید. نباید که یابند خود آگهی، از این نام داران با فرهی. مگر ناگهان بر سری آن گروه، فرود آرم این گشت لشکر چکوه. برون کرد کار آگهان ناگهان، همه جوست بیدار کاری جهان. بتندی براهن در آورد روی، بسوی گروگیر شد جنگ جوی. خبر شد از ایشان به کار آگهان، به پیران بگفتند یک یک مهان. نشسته به یک جا سپهدار توس، ز لشکر نبر خواست آوای کوس. که ایشان همه می گسارند و مست، شب و روز باشند با می به دست. سوار طلاین ندارد براه، به اندیشه از کار توران سپاه. چو بشنید پیران یلان را بخواند، ز لشکر فراوان سخنها براند. که در جنگ ما را چنین دستگاه، نبوده است هرگز به ایران سپاه. بیخون کردن پیران بر ایرانیان. گزین کرد از آن لشکر نامدار، سواران شمشیر زن 30,000. برفتند نیم گذشته ز شب، نه بانگ تبیره نه بوق و جلب. چو سالار بیدار لشکر براند، میان یلان 7 فرسنگ ماند. نخستین رسیدند پیش گله، کجا بود در دشت توران یله. گرفتند بسیار و بردند نیز، نماند از بد بخت مانیده چیز. گله‌دار و چوپان همه کشته شد، سر بخت ایرانیان گشته شد. و آن جایگه سوی ایران سپاه، برفتند برسان ابر سیاه. همه مست بودند ایرانیان، گروه نشسته کشاده میان. به خیمت درون گیو بیدار بود، سپهدار گودرز هوشیار بود. خروش آمد و بانگ و زخم تبر، سراسیمه شد گیو پرخاش خر. بزین بود در پیش پرده سرای، یکی اسب برگستوانور به پای. به تن بر بپوشید گیو دلیر، سلاح سیاوخش چون نره شیر. برآشفت بر خویشتن چون پلنگ، ز خواب و ز آسایش آمدش ننگ. همی گفت بر خیره امشب چه بود، که مغزم ز پیکار شد پر ز دود.
بیامد و اسپندر آورد پای، به کردار باد اندر آمد ز جای. ز گرد و ز شب آسمان تیره دید، به پرده سرای سپهبد رسید. بدو گفت برخیز کآمد سپاه، به خواب اندرند این دلیران شاه. وزان جایگه شد به نزد پدر، به چنگ اندرون گرزه گاو سر. همی گشت بر گرد لشکر چو دود، برانگیخت آن را که هوشیار بود. یکی جنگ با بیژن افگند پی، که این جای جنگ است یا جای می. سپاه اندر آمد به گرد سپاه، یکی بانگ برخاست از رزمگاه. سراسیمه شد مست از دار و گیر، برآمد یکی ابر بارانش تیر. به زیر سر مست بالین نرم، زبر تیغ و شمشیر و گوپال گرم. سپیده چو برزد سر از برج شیر، به لشکر نگه کرد گیو دلیر. همه دشت از ایرانیان کشته دید، سر بخت بیدار برگشته دید. همی کرد گودرز هر سو نگاه، ز دشمن بیفزود هزمان سپاه. بدان اندکی برکشیدند نخ، سپاهی به کردار مور و ملخ. سپهبد نگه کرد گردان ندید، ز لشکر دلیران و مردان ندید. به جز گیو و گودرز و چند سوار، که بودند با رنج در کارزار. همه رزمگه سر به سر کشته دید، زمین سر به سر چون گل آغشته دید. دریده درفش و نگونسار کوس، رخ زندگان گشته چون آبنوس. پدر بی پسر بود پسر بی پدر، همه لشکر گشن زیر و زبر. چنین آمد این گنبد تیزگرد، گهی شادمانی دهد گاه درد. به بیچارگی پشت برگاشتند، سراپرده و خیمه بگذاشتند. نه لشکر نه کوس و نه بار و بنه، همه میسره خسته و میمنه. از آن گونه لشکر سوی کاسرود، برفتند بی مایه و تار و پود. سواران ترکان پس پشت طوس، روان پر ز کین و زبان پر فسوس. همی گرز بارید گفتی ز ابر، پس پشت بر جوشن و خود و گبر. نبود کس به جنگ اندرون پایدار، همه کوه کردند گردان حصار. فرو مانده مردان و اسپان جنگ، یکی را نبود هوش و توش و درنگ. سپه از بر کوه گشتند باز، شده مانده از رزم و راه دراز. ز هامون سپهبد چو بر کوه شد، ز پیکار ترکان به اندوه شد. فراوان کم آمد ز ایرانیان، برآمد خروش بدرد از میان. همه خسته و بسته بود آن که زیست، بر آن خسته و بسته باید گریست. نه تاج و نه تخت و نه پرده سرای، نه اسپ و نه مردان جنگی به پای. نه آباد بوم و نه پروردگار، نه آن خستگان را کسی خواستار. پسر بر پدر زار و گریان شده، وزان خستگان نیز بریان شده. چنین است
آیین و رسم جهان، که کردار خویش از تو دارد نهان. کجا با تو در پرده بازی کند، ز تیزی و از بی نیازی کند. برنج دراز ما در چنگ آز، چه دانیم باز آشکارا ز راز. ز باد آمدی رفت خواهی بگرد، چه دانی که با تو چه خواهند کرد. دو بهره از ایرانیان کشته بود، دگر خسته از جنگ برگشته بود. نه آن خستگان را به بالین پزشک، همه جای غم بود و خونین سرشک. سپهبد ز پیکار دیوانه گشت، دلش با خرد همچو بیگانه گشت. به لشکرگه اندر می و خواب و بزم، سپه آرزو کرده بر جای رزم. چه خوابی که چندان زمان برگذشت، نه جنبید یک تن نه بیدار گشت. جهان دیده گودرز با پیر سر، نه پور و نه بیره، نه بوم و نه بر. جهان دیدگان پیش او آمدند، شکسته دل و راه جو آمدند. یکی دیدبان بر سر کوه کرد، کجا دیدگان سوی انبوه کرد. طلایه همی گشت بر هر سوی، مگر یابد آن درد را داروی. یکی نامداری از ایرانیان، بفرمود تا تنگ بندد میان. دهد شاه را آگهی زان سخن، که سالار لشکر چه افگند بن. چه روز بد آمد به ایرانیان، و زین کینه جستن چه آمد زیان. شما محفل ادبی را به استقبال جشن هزاره شاهنامه ابوالقاسم فردوسی شنیدید.